که به حاله گفتم آسون بگیر و برای ازدواج با پسرموت بله رو بگو. زنموش هم حساب کار دستش میاد. آره خیلی درست گفتی. با همچین زنی باید همچین رفتاری بشه دیگه. نه این به نظر من درست نیست. اون که به عنوان دختر برادر شوهرش مراعاتشو نمیکنه. اگه اون دختر عروسشون بشه که هر روز اونو سر سیخ کباب میکنن، والا اون بیچاره که زندگیش جهنم میشه. داری چی کار میکنی؟ درست ماساژ بده دیگه. خدا به حال اون دختر رحم کنه. همش تقصیر اون باباشه. یه بارم نیومد و خبرشو نگرفت. ای بابا، مشکل باباش نیست. مشکل اینجاست که حاله الان یکی دیگر رو دوست داره. تو چی داری میگی دختر؟ مگه کیه؟ همین دیگه. چی؟ منم تعجب کردم. من که همیشه کنار حالم. این پسر رو از کجا آورده؟